اینجا فقط یک حرکت نیست، این صدای قلب من است که نمیگذارد بایستم. هر قدم، هر ضربه و هر نفس، همه‌اش قسمتی از قصه من است. من از آن لحظه ها که آسان نیستند عبور کردم، نه با شانس نه با معجزه، بلکه با باور، تکرار و تعهد. میدانی فرق من چی بود؟ این که دقیقاً همان لحظه‌ای که سخت شد ساختم و دانستم که هیچ چیزی مانعم شده نمیتواند. من اینجا هستم، نه برای اثبات چیزی به دنیا یا به کسی، بلکه برای زنده کردن چیزی که درون من است. من هنوز شروع نکردم. باور کنید خود شمس به مولانا گفت تو دو عالم میارزی. پس زمانی که آدم زاد دو عالم میارزد، من هرگز ارزش‌هایم را زیر پا نمیگذارم و من هنوز شروع نکردم.